وارد بهشت میشیم، بهشت کلاردشت. کوهنوردی خوبی بود. میریم به کلاردشت. دوستان کوهنورد بگو چی پیدا کردیم. اینم دیگه پیدا کردیم، زرشو بردن. فقط زریش مونده بود. خب آقای بهمن کجا بیام اون مفرقه رو بگیرم؟ کجا بیام مفرقه رو بگیرم؟ الحمدلله رب العالمین، واقعا بهشت خدادادی. استفان میگه بیس شده. میدونم عکساشون رو دیدم، ولی قبر کنده بودی دیگه. بابا مازیار بابا مفرقه اینجور نمیبره که. بده من برم به خونه بچینم. به دشت گلهای سفید رسیدیم. گلهای سنبل رسیدیم. کجاش نگه داشتی؟ ها چک و چونه و اسیدی و بدبختی و فلان. چقدر؟ 2 خورده. خب خدا رو شکر. یکی از بچه ها خب مثل یه چیزی دستشو گرفت. این هم تک درخت کهنسال. ماشاءالله. خیلی از بچه ها میگن آقا بریم من 7 تا قبل باز کردم، یه دونه 2 طبقه بود. همون 2 طبقه شانسم همین بود. شانس من بود. بقیه همه گیفت فاضلابی بود میومد. یه هفته ماشاءالله. زندگی همه چی